امروز یکشنبه مجمع ملی آلمان رئیس جمهوری جدید آن کشور را انتخاب کرد. مجمع ملی 1260 عضو دارد و در این رأی‌گیری که به طور مخفیانه برگزار شد 931 نماینده به فرانک والتر شتاینمایر وزیر خارجه پیشین آلمان رأی دادند. گزارشی در این باره. در برلین بوندستاگ پارلمان فدرال آلمان فرانک والتر شتاینمایر چهره شناخته شده سیاست خارجی آلمان را با 931 رأی از تعداد کل 1260 رأی به ریاست جمهوری برگزید. پارلمان همچنین از یواکیم گاوک رئیس جمهوری 77 ساله آن کشور تجلیل شایسته‌ای به عمل آورد و از خدمات وی تقدیر کرد. آقای گاوک پیشتر کشیش و از فعالان هوادار دموکراسی در آلمان شرقی سابق بوده است. آقای گاوک با توجه به سن بالا و شرایط جسمانیش از نامزدی برای یک دوره 5 ساله دیگر انصراف داد و تا 5 هفته دیگر یعنی 17 مارس برابر با 27 اسفند مقام خود را به رئیس جمهوری جدید واگذار خواهد کرد. آقای فرانک والتر شتاینمایر عضو حزب سوسیال دموکرات که در 4 سال گذشته وزیر خارجه آلمان بوده پیشتر هم در این سمت و هم در مقام معاون انگلا مرکل صدر اعظم آلمان خدمت کرده است. او روز 25 ژانویه از سمت خود استعفا کرد تا بتواند نامزد ریاست جمهوری شود. نوربرت لامرت رئیس بوندستاگ در نشست امروز با توجه به تحولات اخیر جهانی به ویژه روی کار آمدن رئیس جمهوری جدیدی در آمریکا که به کرملین متمایل است گفت اگر رؤسای جمهوری روسیه و آمریکا به اروپای قدرتمند توجهی ندارند نشانه این است که ما باید خودمان به قدرتمند نگه داشتن اروپا توجه کنیم. آقای لامرت همچنین از اقدامات جنجالی دونالد ترامپ رئیس جمهوری جدید آمریکا آشکارا انتقاد کرد. کسی که به جای تفکر بین المللی خواهان انزوای کشورش است به معنای واقعی کلمه دیوار می سازد، سیستم حمایت از تولیدات داخلی را به اقتصاد جهانی ترجیح می دهد و به جای همکاری میان کشورها از سیاست انزواگرایی داده سخن می دهد و برنامه کاریش را روی اولویت آمریکا می گذارد. نباید تعجب کند که چرا کشورهای دیگر دچار عوارض منفی روابط بین المللی می شوند که با توجه به تاریخ قرن 20 برای همه ما آشناست. آقای شتاینمایر نیز در جریان کارزار انتخاباتی ترامپ و پس از پیروزی او در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا همواره سیاست‌های آقای ترامپ در قبال روسیه، مکزیک، اوکراین، اروپا و خاورمیانه را به باد انتقاد گرفته است. فرانک والتر شتاینمایر 12th رئیس جمهوری آلمان از بعد از جنگ جهانی دوم خواهد بود. خانم مرکل امیدوار است که با انتخاب وی به این سمت تشریفاتی کشور را به سوی وحدت سیاسی سوق دهد. یگانه رسباران صدای آمریکا.